برای اینکه ضرب اعداد 6 تا 10 رو با استفاده از انگشتان دستمون انجام بدیم، میایم به همین ترتیبی که توی عکس هستش این اعداد رو روی انگشتا می‌نویسیم یا تصور می‌کنیم و اعدادی که می‌خوایم در هم ضرب کنیم رو روبروی همدیگه قرار میدیم و به همدیگه میچسبونیم. می‌خوایم جواب 9 در ضرب در 9 رو به دست بیاریم. 4 انگشت سمت راست و 4 انگشت در سمت چپ وجود داره. میایم 4 رو با 4 جمعشون می‌کنیم که جواب ما میشه 8. پس ما 8 دهتایی داریم و برای به دست آوردن یکی ها انگشت های بالایی که یک انگشت در سمت راست و یک انگشت در سمت چپ رو در همدیگه ضرب میکنیم. یک تا میشه 1 تا. حالا ما انگشت های پایین رو که با هم جمع کردیم 8 دهتایی و انگشت های بالا رو که ضرب کردیم یکی داریم که جواب ما میشه 81 تا. و حالا میخوایم اعداد 9 و 8 رو در همدیگه ضرب کنیم. اعدادی که میخوایم در هم ضرب کنیم رو به همدیگه میچسبونیم. عدد 9 و 8. 4 انگشت در سمت راست داریم و 3 انگشت در سمت چپ داریم. اینا رو با هم دیگه جمع میکنیم که جمع این دوتا میشه 7 انگشت. پس ما 7 دهتایی داریم. و حالا میریم سراغ یکی ها. 2 انگشت در سمت چپ و 1 انگشت در سمت راست داریم. 2 ضرب در 1 میشه 2. و حالا ما 7 دهتایی و 2 تا یکی داریم که جواب ما میشه 72. و حالا میخوایم ضرب 6 و 7 رو انجام بدیم. 6 ضرب در 7. 2 انگشت در سمت راست و 1 انگشت در سمت چپ داریم که 1 به علاوه 2 میشه 3. پس ما 3 دهتایی داریم و حالا انگشت های بالا رو میشماریم. 3 انگشت در سمت راست و 4 انگشت در سمت چپ. 3 4 تا میشه 12 تا. البته باید اینجا دقت کنید که ما یه دونه دهتایی داریم در ضرب 4 ضرب در 3 و آن 1 دهتایی رو انتقال میدیم به پایین و جواب ما میشه 3 به علاوه 1 4. پس ما 4 دهتایی داریم و 2 یکی جواب 42.